نمیایه. برای شماره جمعی رو مزارات آره روزا میتوره 4-5 روز میشه همشان تا شده. برای فعلا 2 بستر حتی ما 3 نفر را میشونیم یک بستر. نمیر روزی که بیامد بودن نمی مریض 1 روپیه پول نداشت که به خود بگیره. ما فقط از شفاخانه است. حتی دکتر صاحبای ما بگرفتن همینجا مثلا دوا کمک کردن میگرفتن به ای بدادن که تی رسیده. اینم شیره 9250 We don't have anything now. There's a lot of no medicines. Yeah. How difficult is it for you and the doctor? We're suffering, just sometimes crying. دیگه ما نیمی ازی با شم کار میشه خب لباس سخت نداریم، شال جلی درستی نداریم، زندگی نداریم، مهاجریم، همه ما مهاجریم.